شد آقا؟ چرخم خراب حاج آقا. چرخم خراب چرا شده. سوارش نمیشی؟ خرابه چی سوار شم؟ بردم دم چرخی درست کنم، خرجش خیلی زیاده است. میگن خیلی خرج داره، منم توانایی ندارم. دیگه چجوری سوارش میشدی؟ دیگه سوارش شدم خراب شده، حالا میگه دستم گرفتم یک کندلش راه نمیه برام درستش کنه. خب من این دو چرخه رو برات درست میکنم. بله. اونم به خاطر اینکه وضع مالیت خوب نیست و خیلی ممنون. تشکر لطف. فقط یه شماره تماس بهم بده. بله چشم. من خونمون همین نزدیکیاست. بله. برات درست میکنم، بهت زنگ میزنم بیا ببره. دستون در نکنه. تشکر دیگه سوارشی و خیلی ممنون. ما اذیت شدم از خیلی هم پیاده آوردم بشه دارم میذارم برام خونه. بله من الان داشتم رد میشدم دیدم شما دست گرفتید.
خوب شده؟ فکر نمی‌کنم چرخ فلان باشه. دانا کسی چرخ ما را به این ور رسوندید. زنده باشین انشالله. خدا انشالله که اجرتون بده انشالله.